بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدید. در درس آموزشی کار میکنیم که چگونه این دیتا سورس که در فایل اکسل داریم در یک فایل نو پیوت تیبل جور کنیم، یعنی خلاصه از این جدول چگونه در یک شیت نو جور کنیم، یک فایل نو جور کنیم. بنک یک فایل نو بگیریم، اما قبل از این ببینید اسم فایل خود دیتا سورس ما نامگذاری کردیم. بریم در صفحه نو و ببینید که چگونه این فایل اینجا میریم سوی انسرت و سپس سوی پیوت تیبل کلیک ماوس میکنین و سپس آپشن اول که کاربردش همی بود که در اطلاعاتی که در میشید هست و انتخاب شد، چون نداریم. میریم سوی گزینه دوم choose connections کلیک ماوس میکنیم و میریم سوی browse for more و هر جایی که فایل شما موجود است فایل انتخاب کنیم. چون فایل ما روی documents است، در documents میرم و فایل دیتا سورس خود سلکت میکنم که در لیست دیتا سورس ما اینجا هست. اوپن استفاده میکنم. از ما پرسان میکنه در کدام شیت است، چون یک شیت دارم پس اوکی درش میکنم و مطمئن هستم که خط اولش حاوی عنوان است، چون در اول نشر کرده بودم. اوکی فشار میدم و حال اوکی دیگر با خاطر که ما شیت دیگه نمیخوام نمیشید جور شما existing ورکشیت انتخاب کردیم اوکی درش میکنم. شما ببینید که هیچ فرق نمیکنه که شما دیتا سورس دی فایل دارین یا در فایل دیگه کار کرده. پیوت تیبل عین یک گپ است و باز هم میخوام اینجا پروگرام زده روز پارتم و نیم استود نیم زده ولیوز پارتم که تعدادش اینجا ذکر شده. و اگر بازم میخواین بفهمید که کدام شاگرد در کدام سمستر هست در کاناس پارتم به اینکه کار دیگه انجام بدیم که یکم دوام تنظیم کنیم و ویدیو ختم کنیم با تنظیمات ان شاء الله. اون این است که این دفعه میریم در بخش شو آپشنز که ظاهر سازی و پنال کاری است. مثلا در اینجا شما پنل پیوت فیلد به خود داریم، میتونیم آن و آف کنیم. مثلا اینجا کلوز کرده باشم از طریق شو پس آن و آف کرده میتونم. دکمه پلاس و ماینس وقت فال میشه که شما یک عنوان بالا دیگه عنوان داشته باشیم، یعنی یک بخش دیگه یک گروه دیگه داشته باشیم. مثالی که سمستر ما کش میکنم در بالای پروگرامز قرار میدم و حال ببینید که سمستر در بالا هست و تحت اثرش پروگرام هست. سمستر بالا و تحت اثر پروگرام و حال ما میتونم که گروپ ها رو مثلا کلیک ماوس کنم در اینجا ما استفاده کنم کلاپس که با هم جمع کو یا اینجا کلیک ماوس که اکسپاند یعنی باز کنم و حتی از طریق ماوس هم میتونم که یک بک اختیاری رو باز و بسته کنم. اما اگر می گزینه رو نمیخوان توسط ماوس انجام بدین و این دکمه مثبت یا منفی فعال و غیر فعال شود، پس میتونید که شو بتن یا بتن آن آف کرده میتونید. دیگر نهایتا شما نمیتونید اینجا کلیک ماوس کنین، البته از طریق اکسپاند و شو آل یا از کلاپس استفاده کرده میتونید. آپشن دیگه ما شما فیلد هیدر است. طبعا وقتی که ما فیلد ها را مندازیم ما روی لیبل و کالم لیبل داریم که بعدن بس بیشتر خواهد کردیم، اما به فعلا روی لیبل در اینجا شما نمیخواین چون ساحه بیشتر از کالم با واسطه روی لیبل است. میتونید این را آن آف کنیم. مثلا اینجا میریم آفش میکنیم دیگه اینجا لازم نخواهد بود، چون گاهی میشه که کالم ها به یک اندازه به خاطر عنوانی کلام تر میشه، پس آن آف کردن میتونید، هیچ مشکل نیست. یک آپشن داریم. خب این بود چند آپشن پیوت تیبل در صورتی که شما از دیتا سورس فایل اکسل استفاده میکنید.